به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. نقشه رو که مشاهده می کنید مربوط هست به پنل ارنجمنت و جی اس روم یک پست برق فشار قوی 400 به 132 کیلوولت. امروز قسمت سمت راستش که پنل ارنجمنت و اتاق کنترل این پست هست رو بررسی می کنیم. در جلسه بعدی هم میریم به سراغ جی اس روم. اگر جلسات قبلی این دوره رو ندیدید حتما از گوشه سمت راست تصویر برید و جلسات قبلی رو مطالعه بکنید و بعد بیاید سراغ این جلسه. این نقشه اتاق کنترل پست 400 کیلوولت هست. البته نقشه 132 کیلوولتش هم به صورت جداگانه هست. در نظر داشته باشید که هر پستی یک اتاق کنترل به صورت مجزا داره و به خاطر اینکه شبیه هم هستن من نقشه 400 کیلوولت رو خدمت شما تشریح خواهم کرد و توضیحات لازم رو عرض خواهم کرد. اگر بخوایم این ساختمون کنترل رو به صورت کلی یه نگاهی بهش بندازیم، ساختمونی هست که اتاقهای مختلفی در اون تعبیه شده و ساخته شده. از در ورودی این قسمت رو دقت بفرمایید، 2 تا ورودی داره که پلکانی هست، ورودی ها یعنی پله خورده. و یه نکته همینجا عرض بکنم برای پست های برق که باید دقت بفرمایید. در زمانی که شما بخواید تجهیزی وارد بکنید، این پله ها یا رمپ هایی که در بیرون پست هست بسیار مهم هست و حتما باید این رو بهش توجه داشته باشید. فرضاً این نمای روبرو اگر رمپ خورده باشه، شاید شما با ترولی خیلی راحت بتونید تابلوها رو وارد پست بکنید یا خارج بکنید و همین نکات ساده خیلی مهم هستن. من اگر بخوام خیلی کلی جانمایی و اتاقهای مهم این پست برق رو توضیح بدم، بعد از ورودی شما در واقع در ورودی رو دارید. نکته‌ای که مربوط به در ورودی هست دوست دارم اینجا بهش اشاره بکنم، بحث ایرلاک هست که توی پست‌های برق معمولا این رو ما در نظر میگیریم. اونم به خاطر این هست که خصوصا در جاهایی که یا سرما یا گرما بسیار شدید هست، حتما شما با کنترل دمای محیط داخلی اتاق کنترل یا حتی جی اس روم باید اجازه ندید که دمای کنترل شده در ارتباط با دمای بیرون باشه و تلفات انرژی از این بابت داشته باشید. یعنی این در بعدش باید یک در دیگه قرار داده بشه که بتونه هوای داخل رو با هوای بیرون ایزوله کنه، در صورتی که در بیرونی پست باز بشه. یه نکته دیگه هم که راجع به درها هست، ببینید درها بازشوشون رو به بیرون هست، همیشه به سمتی هست که یه نکته ایمنی هست، به سمتی هست که در واقع وقتی بخواید از خطر فرار بکنید، توی این ناحیه فرض کنید آتش سوزی باشه، اپراتور بخواد خارج بشه، در باید بازشوش رو به بیرون باشه. چیزی که اینجا ملاحظه می‌فرمایید، ببینید بازشوهای در واقع رو به بیرون هستن نه رو به داخل. در خیلی جاها این رعایت نمیشه. نکته‌ای هست که حتما مد نظرتون قرار بدید. خب معمولا اولین اتاقی که ما در نظر میگیریم اتاق کنترل هست که اپراتور معمولا در اینجا میشینه توی اتاق کنترل و سرورها و HMI ها و تجهیزاتی که نیاز هست کنترل پست رو از اونجا ما داشته باشیم و چکش بکنیم، باید توی این اتاق جانمایی بشن. پس مهمترین اتاق از لحاظ راهبردی و کنترل پست اتاق کنترل هست یا کنترل روم. اتاق بعدی که توی پست‌های برق ما و ساختمان کنترل در نظر میگیریم و از در واقع میشه گفت اولویت بسیار بالایی هستش، اتاق LVAC و LVDC روم هست. این اتاق مجموعه تابلوهای شارژر و اینورتر یا مجموعه UPS ها رو توش قرار میدیم و تابلوهای نرمال AC که
میاد و فرض کنید روشنایی یا تغذیه‌های AC نرمال رو برای ما تأمین میکنه. پس UPS ها و AC تابلوهای AC دیستریبیوشن توی این LVAC و DC قرار میگیره. یه اتاق بسیار مهم دیگه ای که ما توی پست‌های برق داریم و توی اتاق‌های و ساختمان‌های کنترل در نظر میگیریم باتری روم هست. خیلی ساده اگر بخوایم اهمیت این دوتا رو، باتری روم و LVAC و DC روم رو بگیم، میشه گفت که اگر این رو به عنوان یک موجود زنده این پست برق رو تجسم بکنید، قلب این پست میشه این دوتا، یعنی باتری روم و LVAC و LVDC روم که باتری ها و UPS ها و دیستریبیوشن توی اینها قرار دارن. یه سری اتاق های جانبی دیگه ای ما معمولا داریم، از جمله آفیس روم که اتاق آفیس هست، شما میتونید توش مثلا جلساتی برگزار بکنید، و اتاق مثل آشپزخونه هست و واشروم و حالا سرویس های بهداشتی، چون به هر حال اینجا اپراتور 24 ساعته سیستم های کنترلی رو باید نظارت کنه و نیاز هست که این اتاق ها رو هم در نظر بگیرن توی یک ساختمون کنترل. یه اتاق دیگه ای که معمولا توی پست‌های برق هست، پست‌های برقی که سیستم PLC دارن، اتاق PLC روم هست که در داخل اون ما میایم و تابلوهای PLC رو قرار میدیم و این هم از درجه اهمیت بالایی هست، ولی توی همه پست ها این وجود نداره. پس تا اینجا چیزایی که عرض کردم نمای کلی ساختمان کنترل یک پست هست که جاهای مهمش اتاق کنترل را سرور روم هم گاهی اوقات بهش میگیم، LVAC یا LVDC روم هست، باتری روم هست و PLC روم. اتاقهای جانبی هم که عرض کردم آفیس روم هست که میتونه برای جلسات و اتاقهای دیگه هم که برای فسیلیتی نفرات اپراتور در نظر گرفته میشه اینجا احداث میشه. ساختار و شکل این ساختمون میتونه متفاوت باشه بسته به اندازه و زمینی که در اختیار شما است برای احداث پست. ممکن است زمین مورد نظر خیلی کوچیک باشه و ما ناچار باشیم این رو به صورت طبقاتی بسازیم. گاهی اوقات این اتفاق میفته و ما میتونیم این رو به صورت طبقاتی بسازیم و اون دیگه نکات و مباحث مربوط به خودش رو داره. مثلا شما میتونید در ابتدای ویدیو نشونتون دادم سمت چپ این ساختمان کنترل GIS روم بود. شما میتونید GIS روم رو فرضاً توی طبقه پایین بذارید و ساختمون کنترل و سرور روم ها و LVAC و DC روم رو ببرید در طبقات بالا. خب این خودش مشکلاتی رو در پی داره، یه مقدار کنترل کردن اون پست واقعا سخت میشه و ویژوال چک کردن تجهیزات یه مقدار سخت میشه، ولی به هر حال محدودیت های پروژه هست و محدودیت های طرح در زمانی که کارهای مهندسی داره روی اون پست برق انجام میشه. قبل از این که بریم راجع به چیدمان تابلوها صحبت بکنیم، بعد نیست که لجند رو با همدیگه یک بررسی بکنیم. در سمت راست این جدول ما چند تا علامت داریم که اینها رو با همدیگه چک میکنیم. از پایین اگر دقت بکنید بعضی تابلوها رو با جهت بازشو درشون مشخص کرده که فرضاً این تابلو از جلو این تابلو باز میشه. تا نمای بعدی که این فلشی که گذاشته شده، در حقیقت دسترسی از پشت به این تابلو شما خواهید داشت یا ریر اکسس هست. بعضی تابلوها ممکن هست هم از جلو و هم از عقب بتونید
دسترسی بهش داشته باشید و در حقیقت درهای اون تابلوها باز میشن و این هم تابلویی هست که بازشوش از مقابل هست. نکته‌ای که توی این تابلوها باید در نظر بگیرید این هست که موقعی که نصب میشن باید فاصله بین این تابلوها با دیوار و تابلوهای پشتی حتما رعایت بشه. فرضاً این تابلویی که هم دسترسیش از پشت هست و هم از جلو، شما باید فاصله استاندارد رو حتما رعایت بکنید و این توی استاندارد مشخص شده که بسیار مهم هست در زمانی که دارید طراحی رو انجام میدید. 2 تا شکل دیگه هم اینجا مشخص هست. یه سری تابلوها در حقیقت اوپنینگ تابلوها رو به این شکل به صورت مربع توخالی نشون داده توی این نقشه که نشون میده یک تابلو اینجا نصب شده و یه سری هم با هاشور اوپنینگ رو بسته، به عبارتی اوپنینگ اون تابلو احداث شده ولی پوشونده شده به خاطر مسائل ایمنی و تابلوش فعلا نصب نشده، به عبارتی برای کارهای فیوچر هست و در آینده ممکنه در اونجا نیاز به این اوپنینگ ها باشه و ما بخوایم روی اون اوپنینگ ها تابلوهای نصب کنیم. مثل اینجا اینها فیوچر اسکوپ این ساختمان کنترل هست که چنانچه بخوایم اینجا تابلوی اضافه بکنیم بنابر نیاز یا اکستنشنی که توی اون طرح ایجاد میشه، ما از این اوپنینگ ها میتونیم استفاده بکنیم. ولی اینجا میبینید که شماره تابلو و تگ تابلو مشخص شده و تابلوهاش نصب شده. لجند رو با هم دیگه اگر چک بکنیم دقت بفرمایید که حرف C طبق توضیحاتی که توی جلسات اول عرض کردم مربوط به سیستم 400 کیلوولت هست. تابلوهای NF مربوط به تابلوهای 220 ولت AC هستن. توی این پست از 2 تا سیستم DC استفاده شده، سیستم 110 ولت DC و سیستم 48 ولت DC. سیستم 110 ولت DC برای با تغذیه رله ها خصوصا استفاده میشه و سیستم 48 ولت برای سیستم های مخابراتیمون میایم و ازش استفاده میکنیم که به ترتیب مشاهده میفرمایید که سیستم های AC 220 AC با NF، NK برای 110 ولت DC و NQ برای 48 ولت DC استفاده شده. پلاس NE مربوط به پنل های اصلی سیستم AC یا نورمال هست. پلاس NK دیستریبیوشن های UPS 110 ولت DC رو نشون میده و پلاس NQ هم مربوط هست به سیستم های دیستریبیوشن یا توزیع DC UPS 48 ولت. سرورها رو با C20 پلاس W نشون داده. اگر یه سرور باشه با همون W خالی هست، ولی اگر 2 تا باشه C20 پلاس W1 و C20 پلاس W2 این رو مشخص میکنه. اینجا الان سرورها رو اگر دقت بفرمایید 2 تا سرور داره با C20 علاوه W1 و C20 علاوه W2 مشخص شده. در ادامه فیوز باکس های 110 ولت و 48 ولت رو ملاحظه میکنید که فیوز باکس NK رو که 110 ولت بود، 110 ولت ها رو با NK نشون میدیم همونجوری که توضیح دادم و NQ هم برای 48 ولت هست. فیوز باکس های 110 ولت میشه NK به علاوه R. برای فیوز باکس های سیستم DC 48 ولت هم NQ به علاوه R نشانگر اون تابلوهای کوچیک هست که معمولاً وال مانتد هستن و روی دیوار نصب میشن. باتری ها رو با حرف G نشون داده و حرف U برای شارژرها هست، باتری شارژرها هست. پنل های فایر آلارم هم با FAP هست که 3 حرف اول فایر آلارم پنل هست. حرف E برای پنل های یا تابلوهای اینورتر هست. لایتینگ پنل یا گاهی اوقات هم
این رو با NLP و ELP مشخص میکنن. NLP Normal Lighting Panel هست و ELP Emergency Lighting Panel که بستگی داره که از چه باسی تغذیه این رو بیایم و استفاده بکنیم. معمولاً روشنایی پیرامونی رو روی باس DC معمولاً میذاریم، اگر روی باس یا DC یا امرجنسی قرار میدیم که اونجا با ELP نشون داده میشه، ولی برق نرمال در روشنایی های داخلی استفاده میشه و در کل برای روشنایی ها معمولاً ساختار به این صورت هست، خصوصا توی پلنت های نفتی 3 تا به خاطر مسائل ایمنی 3 تا روشنایی لحاظ میشه که با نام روشنایی نرمال، روشنایی امرجنسی و روشنایی وایتال تعریف میشه، که روشنایی که در طراحی و دیزاین در نظر گرفته میشه اگر 100% در نظر گرفته بشه 70%ش رو معمولاً میذاریم روی باس نرمال، 30%ش رو از باس امرجنسی میایم و تغذیهش رو تأمین میکنیم. 10% سوای اون 100%، 10% از اون 100% رو هم با نام روشنایی وایتال در نظر میگیریم که معمولاً چراغ‌هایی هستند که باتری سرخود یا اتونومس دارن و معمولاً تا 90 دقیقه شارژ داره اون باتری و در زمانی که برق نرمال و امرجنسی قطع بشه از این روشنایی های وایتال ما استفاده میکنیم برای مسیریابی و خروج افراد. یعنی صرفاً این روشنایی وایتال برای استفاده ایمنی افراد و پرسنل برای خروجشون از اون ساختمون حالا کنترل هست. و تابلوهای دیستریبیوشن 48 ولت DC هم با NQ01 NQ که مربوط به سیستم 48 ولت بود عرض کردم، NQ پلاس NQ01 و اینورترها هم یه سری تابلوهای دیستریبیوشن دارن، یعنی خروجی اینورتر رو وقتی داریم استفاده میکنیم میاریمش روی تابلوهای NH علاوه NH11. تلفن های در حقیقت ترمینال باکس مربوط به تلفن رو با TB نشون داده و سیستم های پیجینگ هم تابلوش با MPB یا مین پیجینگ ترمینال باکس مشخص است. این لجند کار شما رو خیلی خیلی راحت کرده. 3 تا نوت هم اینجا هست. اولین نوت داره میگه که تمام ابعاد به میلیمتر هست، اگر غیر از این باشه کنارش می نویسه مثلا به متر. و یک موضوعی هست با نام IP تابلوها، البته برای همه تجهیزات استفاده میشه. IP مخفف Ingress Protection هست که شامل 2 تا حرف هست. IP تابلوهایی که الان به صورت ایندور توی این پست استفاده شده 42 هست. معمولا استاندارد میگه که مینیمم باید 42 باشه IP اینها که ورود گرد و غبار یا آب، قطرات آب با این 2 تا حرف نشون داده میشه و روی نیم پلت خود اون تابلو یا هر تجهیزی این IP ها رو شما میتونید مشاهده بکنید که برای ایندور و آوتدور متفاوت هست. برای تجهیزاتی که در محل‌های که احتمال انفجار یا خطر نشت گاز و انفجار وجود داره این IP ها متفاوت هست و یک بحث بسیار مفصلی داره. ضمن اینکه در آیتم سوم و توی نوت ها هم رنگ تابلوها رو مشخص کرده که بنابر استاندارد مربوطه از رال 7032 استفاده کردن. اگر توی اینترنت سرچ بکنید لیست رنگ ها یا رال های مربوطه با رنگشون و کدشون در کنارش به صورت یک جا میتونید پیدا بکنید و ببینید. این زمانی به درد میخوره که مثلا شما بخواید تاچاپ بکنید یک تابلو رو رنگش رفته باشه
یا بخواید یک سفارش بدید، مثلا تابلو جدید سفارش گذاری بکنید، ازتون ممکنه بپرسن به خاطر اینکه رنگ ها یکسان باشه، رال تابلوها رو به اون سازنده یا تامین کننده میدید که طبق همین براتون تامین بکنه. خب ما چیدمان کلی اتاقها رو با هم دیگه بررسی کردیم، ولی اگر بخوایم بریم سراغ اتاقها به صورت جداگونه و تکی، از اتاق کنترل شروع میکنیم. وقتی که وارد اتاق کنترل میشید، معمولاً پست های برقی که از سیستم DCS استفاده میکنن و سیستم اتوماسیون دارن، اپراتور در اینجا میتونه فرمان بده به موتورهای، مکانیزم‌های، دیسکانکتورها و سرکت بریکرها، یا اینکه به صورت ریموت از مرکز دیسپاچینگ بتونن فرمان بدن. ما اینجا معمولاً سیستم های HMI رو داریم، سیستم های اگر بستگی داره که سیستم مخابراتی ما به چه صورت باشه، سیستم های ارتباطی اپراتور رو با بالادست داریم یا اتاقهای کنترل اصلی داریم اگر داشته باشیم، یا با پست کناری داریم و این ارتباطات در حقیقت دیوایس هاشون اینجا روی این میزها قرار داده شده. اینجا میبینید که مانیتورها نصب شده. یه مقداری اگر بزرگتر کنم، سیستم های HMI روی اینها در حقیقت پیاده سازی شده. شما سینگل لاین رو میبینید، میتونید خطاها، ایونت ها، فالت ها، همه اینها، آلارم ها رو تماما به اپراتور گوشزد میکنه و کاملا اشراف داره. یه اپراتوری که اینجا نشسته توی این پست سرورها و تابلوهای AVR یا کنترل ولتاژ اتوماتیک ترانسفورماتورها رو هم در اینجا قرار داده. بین این دوتا هم دوتا اوپنینگ وجود داره طبق توضیحاتی که توی لجند عرض کردم. در اینجا هم ابعاد رو شما میتونید توی این نقشه ببینید که طول این و عرض این اتاق رو به راحتی میتونید به دست بیارید. فاصله نصب در واقع این تابلوها رو میتونید ببینید و البته اگر بخواید برید توی دیتیل، نقشه های دیتیل تری ما هم داریم راجع به این موضوع که دیتیل بیشتری رو میده، ولی چیدمان و پنل ارنجمنت به این شکل هست که دارید ملاحظه میفرمایید. پس توی کنترل روم اصلی ترین تجهیزاتی که ما قرار میدیم سیستم های HMI هست، پرینتر هست. فرضاً اگر شما فرض کنید بخواید از یک رله خروجی بگیرید و فرض کنید مثلا ستینگش رو بیاید و پرینت بگیرید، به راحتی میتونید با این سیستم هایی که اینجا نصب شده این کارها رو انجام بدید و به جای اینکه برید پای اون تابلو یا بخواید دسترسی مستقیم به رله یا حالا اون تجهیزات داشته باشید، عرض کردم میتونن که ایونت ها و فالت ها رو ببینن، آلارم ها رو ببینن و میتونن با پست های کناری یا اتاق های کنترل بالا دست یا دیسپاچینگ ارتباط برقرار بکنن. بستگی داره که چه سیستمی توی طراحی در نظر گرفته شده و آیا احداث شده یا نه، ولی این قابلیت ها وجود داره. تابلوی روشنایی رو اینجا ملاحظه می‌فرمایید. هم NLP هست که توی لجند مشخص نکرده بود، قاعدتاً باید اینها رو مینوشت، و هم ELP هست. این تابلو در واقع داره از باس نرمال تغذیه میشه و خروجی که از این تابلو گرفته میشه میره یه سری روشنایی ها رو داخل این ساختمون تغذیه میکنه. تابلو کناریش تغذیهش از باس امرجنسی هست. در تابلو کناری همونجوری که توضیح دادم خدمتتون، هم تابلو NF پلاس NH12 رو مشاهده میکنید که مربوط هست به دیستریبیوشن پنل 220 ولت AC هست. کنارش تابلوی پیجینگ رو داریم، تابلوی مربوط به کلاک رو داریم و عرض کنم دو تا تابلو هم اینجا نصب شده.
تابلوی NH به علاوه NH11 که توضیح دادم خدمتتون مربوط هست به پنل دیستریبیوشن مربوط به اینورتر و این هم پنل مربوط به سیستم لن هست و اون شبکه‌ای که در اونجا احداث شده. خب الان با کلیت یک اتاق کنترل در ساختمون کنترل شما آشنا شدید. خیلی چیز پیچیده‌ای نداره، مجموعی از تابلوهای روشنایی، تابلوهای دیستریبیوشن، پیجینگ و تابلو مربوط به شبکه و تابلوی اینورتر هست. سرورها هستن که کارت‌های شبکه داخل این تابلوهای C20 به علاوه W1 و W2 قرار داده شده. تابلوی AVR هست و سیستم های HMI که توضیح دادم خدمتتون. روبروی این اتاق کنترل روم آفیس روم هست. چیز خاصی از لحاظ الکتریکی توش نیست، ولی اتاق PLC اگر بخوام توضیحاتش رو عرض بکنم، اولا که کلی تابلوی در واقع اوپنینگ فیوچر براش در نظر گرفته شده. به عبارت اینجا اوپنینگ هایی برای تابلوها به صورت رزرو قرار دادن که ممکن هست در آینده تابلویی بخواد اینجا اضافه بشه بنابر دیدگاهی که اون طراح داشته. یه مقدار تعدادش زیاد هست، ولی در حال حاضر چیزی که داخل این پست وجود داره 2 سیستم PLC هست که یکیش از طریق خط 901 یا به اینجا بزرگ میکنم یا به 304 هست و یکیش هم مربوط هست به خط، این شماره خط هست، خط 902 که روی به از طریق به 302 که توی GIS روم بعداً توی جلسه بعدی عرض میکنم. این 2 سیستم PLC قرار داده شدن و تابلوهاش در اینجا نصب شده و یه تابلوی دیستریبیوشن هم اینجا داریم. همونجوری که جلوترم عرض کردم NQ مربوط هست به سیستم 48 ولت DC و عرض کردم خدمت شما که 48 ولت DC رو برای سیستم های مخابراتی استفاده میکنیم که دقیقاً مربوط هست به سیستم PLC یا پاور لاین کریر که توی جلسات قبلی توضیح کاملی رو عرض کردم. اگر دوست داشتید راجع به سیستم PLC اطلاعاتی داشته باشید، الان از گوشه سمت راست تصویر میتونید لینک اون جلسه رو مشاهده بفرمایید و اطلاعات کافی رو عرض کردم. خیلی چیز زیادی اینجا نیست. البته تابلوهای فیبر نوری که میاد و پچ پنل ها اینها رو توی این شکل مشخص نکرده. وقتی که ارتباط بین 2 خط رو ما داریم و از سیستم LMU یا لاین مچینگ یونیت کابل کشی میشه و میاد روی این سیستم PLC، ما سیستم های پچ پنل و فیبر نوری رو هم اینجا داریم که توی این نقشه مشخص نکرده. خب اتاق کناریش فسیلیتی روم هستن مثل آشپزخونه و سرویس های بهداشتی و 2 اتاق خیلی مهمی که جلوتر عرض کردم اتاقهایی هستند که سیستم های DC و AC UPS احتمالاً اگر داشته باشیم توش قرار میگیرن و اتاق باتری روم. ابتداً باتری روم رو توضیح بدم. توی باتری روم اگر دقت بفرمایید 2 رک اینجا، رک باتری اینجا قرار داده شده، NK G1 و NK G2 و 2 رک دیگه هم این سمت هست. اگر بزرگترش کنیم 2 رک دیگه هم اینجا هست، NQ G1 و NQ G2. همونجوری که توضیح دادم خدمتتون NK مربوط هست به 110 ولت DC در حقیقت که G باتری ها رو داره به ما نشون میده و پس مشاهده میکنید که 2 رک باتری 110 ولت
110 ولت دی سی داریم، به عبارتی مشخصه دیگه باتری هست از نوع دی سی هست. معمولا باتری ها یا از نوع نیکل کادمیوم یا بازی هستند یا از نوع سرب اسیدی هستند، یا که بستگی داره به محلی که اون باتری ها نصب میشن، به دمایی که اون باتری ها درش داره بهره برداری میشه. مثلا توی مناطق سردسیر معمولا از باتری های اسیدی استفاده میشن. یک کار دیگه ای که معمولا توی انتخاب نوع باتری که نیکل کادمیوم باشه یا اسیدی باشه مد نظر ما هست و باید رعایت کنیم، گاهی اوقات فضایی هست که ما در اختیار داریم برای باتری روم. گاهی اوقات ما فضا خیلی کوچیکی داریم کلن و میخوایم خیلی رک جمع و جور بشه. یکی از مسائلی که توی انتخاب باتری ها استفاده میکنیم همین موضوع هست که معمولا هر تکسلول، چون باتری ها ممکنه تکسل، 2 سل، 3 سل یا 4 سل باشن، باتری های نیکل کادمیوم، ولی معمولا هر تکسل ولتاژ نرمالش تقریبا 1.2 ولت هست و باتری های اسیدی 2 ولت به ما میدن. خب دقت بکنید، ما اگر بخوایم 110 ولت رو با باتری های نیکل کادمیوم بسازیم که از نوع بازی هستن، تعداد باتری های ما افزایش پیدا میکنه. همین خودش موجب افزایش قیمت، موجب افزایش فضا میشه و فضا بیشتری رو ما نیاز داریم که استفاده بکنیم برای باتری روم اگر از نوع نیکل کادمیوم باشه. ولی باتری های اسیدی مشکلی که دارن، بسیار حساس هستن به افزایش دما، چنانچه دمای باتری روم بالا باشه طول عمر باتری های اسیدی کمتر هست. عرض کنم که چرا 2 تا استفاده می کنیم؟ ما سیستم های بسیار مهم و حیاتیمون رو میایم از 2 مسیر معمولاً تغذیه می کنیم، از 2 مسیر متفاوت. به همین منظور 2 تا سیستم UPS میذاریم و 2 تا مجموعه بانک باتری میذاریم، چه برای 110 ولت چه برای این سیستم مخابراتی که اهمیت خاص خودش رو داره. هر کدومش چه 110 چه 48 ولت 2 تا رک جداگانه براش در نظر گرفته شده. اینجا حالا البته نقشه مربوط به باتری روم نیست، جداگانه خودش نقشه داره. یک آیواش اینجا در نظر میگیرن معمولا و اینجا ببینید بازشوی در رو به داخل هست و نکته مثبت این نیست، بازشوی این در باید رو به بیرون باشه که چنانچه فرضاً اگر کسی اینجا دچار حادثه شد ممکنه تو اون لحظه تعادل ذهنی نداشته باشه و خیلی سخت بتونه راه فرار رو بخواد پیدا بکنه، یا اینکه حالت فرض کنید گاز گرفتگی داشته باشه. اون کسی که اینجا هست و بخواد بره بیرون، بهتره بازشوها رو همونجور که ابتدا جلسه عرض کردم رو به بیرون قرار بدیم. معمولا یک سیستم اچوک ما برای خنک کردن، همونجوری که راجع به ایرلاک اینجا اگر یادتون باشه توضیح دادم، یک سیستم اچوک برای این ساختمان کنترل و GIS روم در نظر میگیریم که خنکسازی این ساختمون رو انجام بده. این سیستم اچوک حالا نکات تخصصی خیلی زیادی داره، توی حوزه فنی من هم نیست حقیقتا، ولی معمولا ما باتری روم ها رو جدا میکنیم. البته بستگی داره که سیستم اچوک از نوع فشار مثبت باشه یا فشار منفی، ولی غالبا این مسیر اچوک و خنکسازی که از کانال های رفت و برگشتش از کل اتاقها میاد و عبور میکنه و کل اتاقها رو به صورت دمش و مکش میاد خنک میکنه، این باتری روم رو معمولا ایزوله میکنن از اون سیستم اچوک، به خاطر اینکه گازهای تولیدی این باتری ها
خصوصا در زمان بوست چارج بسیار زیاد هست و احتمال این که این در سراسر ساختمان کنترل اون گاز هیدروژن که قابلیت انفجار بالایی داره ممکنه منتشر بشه و خطرات خاص خودش رو داره، خصوصا اگر توی پلنت های نفت و گاز باشه. این بسیار بسیار مهم هست. اینجا 2 تا اگزاست فن در نظر گرفته برای این باتری روم. این اگزاست فن ها کلکولیشن دارن، باید محاسباتش بنابر میزان گاز تولیدی باتری ها و حجم این اتاق باتری روم بیاد و درست دیزاین بشه. نکته خاص دیگه توی این من نمی بینم. میریم سراغ اتاق LVAC و DC روم. از اینجا وقتی وارد این LVAC و DC روم میشیم یه سری تابلوها روی دیوار نصب شده. میبینید از این تابلوها با PVC پایپ اینجا مشخص کرده، از سقف اینها رو عبور دادن و به اتاقهای کناری ارتباطشون برقرار هست که بتونن انشعاب بگیرن. در واقع اینها وال مانتد هستن یا تابلوهای دیواری هستن، ولی این تابلوهایی که اینجا مشاهده میکنید تابلوهای ایستاده هستند. خب تابلوی اول مربوط هست به با نام NQ+R، مربوط هست به فیوز باکس ها که مربوط میشه به، چون NQ نوشته، فیوز باکس 48 ولت DC هست. اگر دقت بکنید این مسیری هم که از سقف برده به باتری روم در حقیقت ارتباط بین این باتری های 48 ولت رو NQ G1 و G2 رو میاد از طریق این لوله های PVC میاره روی فیوز باکس و میاره روی تابلوی فیوز باکس NQR. به یه دونه مسیر رزرو هم گذاشته که بعداً اگر بخوایم تابلوی فیوز باکسی اضافه بکنیم یک مسیر اسپیر براش اومده و احداث کرده و لوله PVC شو اومده و جاگذاری کرده. این 2 تا تابلو هم فیوز باکس های مربوط به 110 ولت DC هستن که از این 2 تا رک در واقع دارن انشعاب میگیرن و خروجی باتری ها از این طریق میاد روی فیوز باکس ها که بعداً قراره بره کجا؟ بره روی شارژرها. شارژرها کدوم تابلوها هستن؟ این تابلوهایی که در سمت راست اتاق مشاهده میفرمایید 2 تا تابلوی شارژر برای این 2 تا رک در نظر گرفته. 110 ولت DC از باتری ها از طریق این مسیرهای کاندویتی که در نظر گرفته شده، خروجی مجموع بانک باتری ها به صورت جداگانه R1 و R2 یعنی رک 1 و رک 2 میاد روی فیوز باکس. از فیوز باکس ها ما میبریمش روی این تابلوهای NK1 به علاوه U1 و NK به علاوه U2 و این 110 ولت DC بود که رفت روی شارژرها و انتقالش دادیم روی تابلوهای شارژرها. 48 ولت رو هم دقیقاً به همین طریق از طریق این 2 تا رک باتری 48 ولت NQ G1 و G2 و این مسیر اومده و روی فیوز باکس برده. عرض کنم که از فیوز باکس ها هم میبره روی این 2 تا تابلو یعنی NQ U1 و NQ U2. خب الان یه سوالی من از شما بپرسم با توجه به نقشه‌ای که پیش رومون هست. ببینید 2 تا شارژر اینجا داشتیم NK به علاوه U1 و U2 و NQ U1 و U2. ما شارژرها رو اینجا داریم و مسیر از باتری روم تا فیوز باکس و بعد از فیوز باکس به شارژرها رو مشخص کردیم. پس اینورترها کجاست؟ چرا فقط 2 تا اینورتر اینجا گذاشته؟ چرا دیگه NK نذاشته روی اینها؟
اینها نکتهش رو همینجا عرض بکنم. اگر شما میدونید، سوالم این هست در واقع، این E1 و E2 مربوط به NQ1 و NQ2 هست یا مربوط به NK U1 و NK U2 هست؟ همینجا استاپ کنید و جواب من رو توی کامنت ها بدید. خب حالا فرض کنیم که جواب رو دادید شما. E1 و E2 عزیزان مربوط به این تابلوها نیست، یعنی اینورترها هستن. این دوتا اینورتر رو برای این تابلوها قرار داده. چرا؟ چون ببینید ما سیستم 48 ولتی که داریم در اینجا استفاده میکنیم 48 ولت DC هست. این سیستم 48 ولت DC هست و اگر دقت بکنید توی توضیحاتی که مربوط به PLC روم عرض کردم، یه دونه تابلوی DC 48 ولت اینجا قرار داده شده با نام NQ علاوه NQ01 که خروجی شارژرها میاد اینجا. خروجی شارژرها میاد روی این تابلو و بعد میره توی تابلوهای PLC و تغذیه PLC ها رو تأمین میکنه. پس دقت بکنید، خیلی ساده ما با این نقشه متوجه شدیم مسیرهای تغذیه به چه صورت هست. خیلی خیلی راحت. اما E1 و E2 اینورترهایی هستن که ما برای سیستم 110 ولت داریم استفاده میکنیم. پس ما نیازی به 48 ولت AC اینجا نداریم، فقط 48 ولت DC داریم و از سیستم اینورتر هم ما اومدیم در اینجا استفاده کردیم که خروجی این دوتا تابلوی NKU1 و NKU2 میره روی E1 و E2. کنارش هم که کلی اوپنینگ در نظر گرفتن و در سمت چپ اینها هم یک تابلویی هست با نام PLC and HVAC GIS Room. این PLC با اون اتاق PLC فرق میکنه. این PLC در حقیقت همون سیستم PLC ابزار دقیقی هست یا پروگرامبل لاجیک کنترلر که یک سیستم PLC داره برای کنترل کردن سیستم HVAC یا HVAC یا سیستم خنکسازی که ما میتونیم از این طریق در حقیقت HVAC 1 یا 2 یا حالا هر کنترل بخوایم خاموش کنیم، فرمان بدیم، سیستم کنترل اتوماتیکی روش قرار داده سازنده و اینجا نصب شده. پس این PLC با اون سیستم PLC که اینجا من توضیح دادم متفاوته. این PLC و که اتاق جداگانه داشت سیستم پاور لاین کریر هست که سیستم انتقال دیتا و صوت هست که از طریق این دوتا خط 901 و 902 داره انجام میشه. این سیستم PLC خیر یک سیستم پروگرامبل لاجیک کنترلر هست برای سیستم های HVAC که برای خنکسازی این ساختمان کنترل داره استفاده میشه. و اینجا هم یه تابلو دیگه در نظر گرفته برای همین سیستم جداگونه. این برای GIS روم هست و این برای کنترل روم هست که الان نقشش رو داریم میبینیم. پس دو تا تابلو جداگونه، یکیش برای GIS روم هست. احتمالاً سیستم های HVAC اینها متفاوت هست و جداگونه هست و سیستم های کنترلیشون هم تابلوهاشون رو اومده جدا کرده اون سازنده. عرض کنم که اینجا هم این عدد بد نیست بدونید. معمولا عمق تابلوها 80 سانته و اوپنینگ ها رو معمولا به این صورت ما در نظر میگیریم. فاصله ببینید اینجا فاصله‌ای که در نظر گرفته شده، اگر بعداً شما بخواید یک تابلوی نصب کنید که از دو جهت باز میشه طبق این فلشی که الان اینجا مشخص کرده، از دو سمت یه فلش هم اینجا داشته باشیم، فاصلهش تا دیوار به میلیمتر زده 20 سانتی متر هست. فاصلهش تا این لبه این تابلو اگر دری داشته باشه باید ببینید کورسش چقدر هست، آیا به دیوار میخوره یا نه، که در مجموع 40 سانت فاصله تا دیوار براش لحاظ کرده. خب تقریبا میشه گفت که مطالب اصلی رو عرض کردم. توی این LVAC و LVDC روم ما هم شارژر داریم، هم اینورتر داریم، هم 110 ولت
دی سی داریم، 148 ولت دی سی داریم که عرض کردم چه استفاده هایی دارن. 48 ولت دی سی که برای تغذیه PLC است و سیستم مخابراتیمون، و 110 ولت برای مهمترینش برای تغذیه موتورهای دیسکانکتورها و سرکت بریکرها یا سکسیونرها و کلیدها استفاده می شود و رله ها. اینجا هم که فیوز باکس ها رو توضیح دادم و مسیرش رو هم عرض کردم. یک فایر آلارم پنل هم اینجا اومده نصب کرده که کل این ساختمون سیستم فایر آلارمش نهایتاً میاد روی این پنل که حالا بستگی داره که از چه نوعی باشه این فایر آلارم، آدرس پذیر باشه یا غیر آدرس پذیر. و عرض کنم که این تابلوهایی که در اینجا مشاهده میکنید هم یعنی خروجی اینورتر حالا میاد روی اینها، به علاوه این که هم سیستم AC و هم سیستم DC اینجا روی این تابلوها داره توزیع میشه و یک تابلو مین داره و بقیه تابلوها به عنوان دیستریبیوشن در نظر گرفته میشن که هر کدومش میره یک مسیری رو تغذیه میکنه. مجموعی از فیوزها و خیلی چیز پیچیده توشون نیست، مجموعی از کلیدهای مینیاتوری، ممکنه کلیدهای تیغه دار باشن توی سیستم کنترلی، اونها رو ما داشته باشیم. تماما توی این تابلوها استفاده میشه. از تابلو سمت چپ اگر بخوایم شروع کنیم، انکا به علاوه انکا 01 و حالا اینا رو جابجا گذاشته، انکا 02، انکا 03، اینها مربوط هستن به سیستم 110 ولت دی سی. این سه تا تابلویی که اینجا قرار داده شده، این تابلوهای NF هم سیستم AC رو برای ما میسازن. دیگه نکته خاصی توی این نقشه نیست، سعی کردم که کلیت این رو عرض بکنم و شما عزیزان متوجه شدید. از در ورودی که وارد میشید، وارد اتاق کنترل اگر بشید، وارد اتاق کنترل یک پست برق، دیگه متوجه هستید که چه تابلوهایی و با چه چیدمانی توش قرار گرفتن. و اتاق LVAC و DC روم هم جانمای این تابلوها، شما اگر نوتی یا نکته‌ای میدونید توی این نقشه ایراد میبینید، حتما توی کامنت ها به من اعلام بکنید. شاید براتون مثلا سوال باشه، فرضاً چرا این E1 و E2 رو مثلا اینجا گذاشته، چرا مثلا E1 و E2 رو نبرده اونجا سمت چپ اینها محدودیت هایی بوده که وجود داشته. ضمن این که سعی بر اینه که فاصله شارژر تا اینورتر همیشه کمتر باشه. یه خواهشی که دارم این هست که اگر تخصص دارید راجع به اینها همیشه توی طرحاتون نظر بدید. گاهی اوقات من دیدم که این تابلوهای اینورتر رو میان به دیستریبیوشن نزدیک میکنن. این نکته مثبتی نیست، بهتر این فاصله اهمیت بیشتری داره. این فاصله شارژر با اینورتر مهمتر هست و خروجی این قابل تنظیم هست و افت زیادی البته نداره. و نکته بعدی که میخوام عرض بکنم اینه که این تابلوها رو به عنوان مثال NQ U1 و U2 رو فرضاً دلیلش چرا اینجا بوده، چرا اینجا نصب کرده. این سمت اگر اینها رو نصب میکرد، خب طول کابلی که میخواست استفاده بکنه برای 48 ولت که بعداً بیاد روی تابلو NQ بلو NQ01، خب خیلی به نظر کمتر میشد. در نظر بگیرید طول اتاق رو، عرض اتاق رو عذرخواهی میکنم، عرض اتاق رو ببینید 2 متر، در اینجا 80 سانت 1.60 و اینجا هم 60 بلو 40، این هم 1 متر، میشه جمعاً 5 متر و 40 سانت. خب این تابلویی که اینجا هست، کابلی که ازش خارج میشه، اگر کف کاذب داشته باشه اینجا که قاعدتاً به این صورت هست، اوپنینگ ها رو دقت بفرمایید، اینها به صورت ایستاده نصب شدن تابلوها. این کف یه سری ترانچه ها کف این اتاق احداث میکنن و مسیر کابل کشی و لدرها این پایین هست.
و سینی های کابل. یه سینی کابل اینجا قرار دادن، آوردن و از اینجا از طریق این پایپ ها انتقال دادن به داخل اتاق PLC و حداقل ما 5 متر و نیم به طول کابلمون اینجا فرضاً اضافه شده. خب شما به نظرتون میرسه که این NQ-U1 و U2 رو بهتر نیست ما اینجا میبردیم و از این مسیر جایی که موس داره حرکت میکنه ما میومدیم و این رو انتقال میدادیم؟ اینها سوالاتی هست که میخوام ذهنتون رو مشغول کنید به این قضیه که ببینید مانعش چی بوده، دلیلش چی بوده و چرا ما این کار رو کردیم، یا بهتر بود جانمایی این تابلوها رو به چه صورت در نظر میگرفتیم. دوست دارم اگر نکته‌ای راجع به این موضوع میدونید حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. امیدوارم از این نکات استفاده کرده باشید. اگر ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید و نظرتونم خوشحال میشم که توی کامنت ها اعلام بکنید. لینک این ویدیو رو هم اگر توی کانال های اجتماعی دیگه هستید حتما ارسال بکنید تا دوستان بیشتری استفاده بکنن و خواهشی که دارم ویدیوها رو به هیچ وجه دانلود نکنید و حتما از خود کانال یوتیوب تسلا اینها رو مشاهده بکنید. این آدرس رو که الان روی تصویر میاد سرچ کنید youtube.com/teslaco. هر جا هستید در پناه خداوند سبز و مانا باشید. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.